در بیشتر مواقع شما نمیخوای و نباید که قابلیت محاسبه زمانبندی نرم افزار رو دستکاری بکنید، وگرنه مجبور میشید زمانبندی تک تک وظیفه‌ها رو دونه بدونه مدیریت بکنید. اما گاهی هم پیش میاد که مجبور میشین تاریخ وظیفه‌ها رو محدود بکنید. برای این کار دو راه دارید. یک اینکه وظایف رو به شکل دستی زمانبندی بکنید یا همون روش منوال اسکیجولینگ مود، یا روش دوم تاریخ‌ها رو محدود بکنید و از روش constraint date استفاده بکنید. هر کدوم از این روش‌ها مزایا و معایبی دارن، ولی هر دوی اونها باعث میشه که انعطاف پذیری زمانبندی شما کاهش پیدا کنه. بنابراین از همین ابتدا به شما پیشنهاد میکنم در حداقل موارد از این ویژگی‌ها استفاده بکنید. در ویدیوهای قبلی در مورد روش زمانبندی دستی صحبت شده، پس بذارید یه نگاهی بکنیم به روش تنظیم محدودیت‌های وظیفه توی نرم افزار مایکروسافت پراجکت. از اونجایی که محدودیت وظایف به شکل موردی و کم اتفاق میفته که بخوایم تنظیم بکنیم، ما تغییر این محدودیت‌ها رو در پنجره تاسک اینفورمیشن انجام میدیم. برای مثال به وظیفه زمانبندی باز شدن اداره برای کارمندان نگاه بکنید. برای باز شدن پنجره تاسک اینفورمیشن یا روی این وظیفه دبل کلیک بکنید یا روی علامت اینفورمیشن در ریبون کلیک بکنید. در پنجره که باز میشه، در تب چهارم که تب ادوانس نام داره، شما میتونید محدودیت رو مشخص بکنید. در قسمت constraint type یا نوع محدودیت، لیستی از محدودیت ها رو شما مشاهده میکنید. همونطور که میبینید هر وظیفه میتونه محدودیت های متفاوت داشته باشه که پیش‌فرض اون as soon as possible یا زودترین زمان ممکن هستش. بقیه که محدودیت ها وظیفه رو مجبور میکنن که به تاریخ خاصی احترام بذاره. همونطور که میبینید مثل زمانبندی دستی، شما میتونید وظیفه رو مجبور بکنید که با توجه به زمان یا تاریخ خاصی شروع یا پایان بپذیره. با این تفاوت که در محدودیت ها ما تنها میتونیم شروع یا پایان رو محدود کنیم، ولی در روش زمانبندی دستی ما میتونستیم شروع و پایان رو همزمان کنترل و محدود بکنیم. ما در اینجا دو نوع محدودیت منعطف داریم. یکی as soon as possible هست یا در زودترین زمان ممکن که به صورت پیش‌فرض برای همه وظایف انتخاب شده. در اینجا با توجه به طول وظیفه، مدت زمان و منابع و زمانهای کاری که در تقویم تعریف کردیم، وظیفه در زودترین زمان قرار میگیره. محدودیت منعطف بعدی از late as possible یا دیرترین زمان ممکن هست. در اینجا وظیفه در دیرترین زمانی که برنامه بهش اجازه میده زمان بندی میشه، با این نکته که هیچ جایی برای تأخیر باقی نمیذاره و در صورتی که وظیفه در دیرترین زمان ممکن زمان بندی شده و اجرا بشه و دچار تأخیر بشه، باعث میشه طول پروژه‌تون بیشتر بشه. اما غیر منعطف ترین محدودیت هایی که ما در اینجا داریم must start on و must finish on هستند که در اینجا یک وظیفه رو ملزم میکنه که بدون حرف و حدیث در یک تاریخ خاص شروع بشه یا به پایان برسه. خب اجازه بدین ما از یک محدودیت در اینجا استفاده بکنیم. برای مثال از محدودیت نسبتاً منعطف استارت نو ارلی دن استفاده میکنیم. در اینجا از وظیفه میخوایم از تاریخ خاصی زودتر شروع نشه. با انتخاب این محدودیت مجبور میشیم تاریخی رو هم به محدودیتمون معرفی بکنیم. در اینجا قسمتی وجود داره به اسم constraint date. تاریخ رو میتونید در اینجا تایپ بکنید یا از دیت پیکری که اینجا وجود داره تاریخ مد نظرتون رو انتخاب بکنید. برای مثال من تعریف میکنم در 27/6/2011 این وظیفه باید شروع بشه، یا بهتر بگم در اینجا تعریف میکنیم که وظیفه حق نداره زودتر از 27/6/2011 آغاز بشه. با زدن اوکی میتونیم تأثیر این حرکتی که انجام دادیم روی نرم افزار ببینیم. وظیفه به زودتر از اون زمان شیفت میشه و علامتی که نشون دهنده محدودیت هست در ستون اینفورمیشن ایجاد میشه. همونطور که می‌بینید در ستون اینفورمیشن برای بقیه وظایف علامتی وجود نداره. این به این معنیه که بقیه دارن از محدودیت as soon as possible استفاده میکنن. در صورتی که نیاز دارید چندین وظیفه رو همزمان و با هم ویرایش بکنید، باید ستون محدودیت رو به جدول خودتون اضافه بکنید. برای این کار من روی یکی از سرستون‌ها رایت کلیک میکنم و گزینه اینسرت کالم رو انتخاب میکنم. در اینجا فیلدی وجود داره به اسم constraint type. اون رو انتخاب میکنم. همونطوری که میبینید نوع محدودیت همه وظایف as soon as possible هست به شکل پیش‌فرض. و نوع محدودیت زمانبندی باز شدن اداره برای کارمندان روش as soon as possible نیست و همون استارت نو ارلی دن خواهد بود که پیش از این تعریف کردیم. برای تغییر محدودیت مجموعه از وظایف تنها کافیه که روی علامت مربعی که در کنار این سلول قرار گرفته کلیک بکنید و موس رو به سمت پایین حرکت بدین. در این حالت محدودیت همه وظایف به شکلی که شما می‌خواید تعریف میشه. نکته‌ای که وجود داره اینه که مواظب باشیم بدون نظر و ایده شما محدودیتی برای یک وظیفه ست نشه. در صورتی که یک نوار گانت رو در نمای گانت
به سمت راست یا چپ حرکت بدین، این کار باعث میشه که این وظیفه دچار محدودیت استارت نو ارلیر دن بشه. این محدودیت مد نظر شما نبود، به خاطر هم توجه بکنید که در نمای گرافیکی گانت هیچ وقت وظایف رو به سمت چپ یا راست حرکت ندید. همونطور که این محدودیت‌ها به شما اجازه میدن که تاریخ رو با سطوح انعطاف پذیری متفاوتی محدود بکنید. شما میتونید از روش دستی استفاده بکنید یا از روش محدود کردن تاریخ‌ها، هر کدوم که برای شما مناسب تر هست.